خیلیاتون شنیدید تشرف دختر آیت الله عراقی خدمت امام زمان رو. من چون خودم پرسیدم، من 13 سال منزل آیت الله عراقی رفت آمد میکردم. 13 سال سلمان زمان ما، مرجع با عظمت تقلید، 100 سال عمرش، واقعا همه مراجع بهش احترام میگذاره، شیخ الفقها بود تو زمان ما. من شنیده بودم که دختر ایشون خدمت امام زمان رسید، سوال کردم که آقا اینجوریه؟ گفت بله. دختر ایشون 5-6 سال پیش از دنیا رفت، تو همین تهران زندگی میکرد. میگفت دختر ما یه حجی به نامش، حج واجب به نامش در اومده بود، چون شوهرش قبلا رفته بود، مشرف شده بود حج واجبش رو، دختر ما تنها باید میرفت. از تهران بلند شد اومد قم پیش من، گفت بابا من حج واجبه باید برم، ولی من میترسم، من تا حالا همچین سفرهایی نرفتم تنها، اونم خارج از کشور. آیا عراقی میگفت این دختر رو از بچگی خود من مراقبش بودم، خیلی عفیف بود، خیلی با حیا بود. گفت من میترسم برم. گفتم بابا جان شما مهمان خدا هستی اونجا، خدا مهمان نوازی میکنه، اگه یه جایی گیر افتادی بگو یا حفیظ و یا علیم، یا حفیظ و یا علیم. یا حفیظ بگو که تحت الحفظ خدا باشی، خدا حفظت بکنه. یا علیم بگو که خدا علم و اشراف خاص بهت داشته باشه. این دختر ما مشرف شد رفت. بعد از حالا مدتی که اومد قم پیش من، به من گفت که بابا من رفتم. وقتی تو مسجد الحرام، اونایی که مشرف شدید میدونید سیل جمعیت تو حج واجب، اصلا واقعا جمعیت عجیب غریب، گاهی موقع‌ها بدنها تنومند، مال کشورهای آفریقایی کجا هستن، این حوله احرامیشون هم از بدن افتاده برهنه، گاهی موقع تنه میخوره، نه که کسی قصد داشته باشه، بالاخره جمعیت. دختر آقای عراقی میگه من وقتی رفتم جمعیت رو دیدم، من باید برم تو این جمعیت تنه به تنه مرد بخوره، وحشت کردم، دیدم اصلا من نمیتونم. اومدم رفتم ته مسجد الحرام نشستم، شروع کردم گریه کردم. از طرفی مناسک حج واجبه، باید طواف رو انجام بدم، از طرفی میدونم که نمیتونم، شروع کردم گریه کردن. میگه همین جور که داشتم گریه میکردم به بیچارگی خودم که چیکار بکنم، حالا یه مرتبه یاد حرف بابام افتادم که دخترم شما مهمان خدا هستی، خدا مهمان نوازی میکنه، بگو یا حفیظ و یا. میگه شروع کردم تکرار کردم با یه دل شکسته، یا حفیظ و یا علیم، یا حفیظ. میگه خدا رو شاهد میگیرم یه صدا شنیدم، صاحب صدا رو ندیدم، پاشو با امام زمان حج انجام بده، بلند شو با امام زمان حج انجام بده. میگه من هراسون بلند شدم، یعنی چی؟ رفتم به سمت مطاف، محل طواف، رفتم دیدم یه محوطه دایره مانند کوچیک، یه محوطه دایره مانند درست محاذی حجرالاسود که شروع طواف از اونجاست. دیدم امام زمان علیه السلام ایستاده جلو، یه کسی دیگه پشت سرشه که من نمیشناختم، حضرت خضر معمولا میگن دائم خدمت حضرت. میگه منم رفتم پشت سر امام زمان وایستادم و از پشت لباس حضرت رو گرفتم، یعنی این لباس احرام امام زمان علیه السلام رو گرفت. میگه حضرت شروع کرد طواف کردن. تو طول طواف من فقط قربون صدقه حضرت میرفتم که آقا فدات بشم، قربونت برم. شروع کردم همینجور فقط با حضرت حرف زدن و درد دل کردن و گریه کردن. گفت 7 دور که تمام شد و حضرت رسید 2 مرتبه محاذی حجرالاسود، میگه تو بین جمعیت آقا گم شد. قسم میخورد برای باباش، برای عراقی، گفت به والله قسم کوچکترین تنه‌ای به من نخورد، کوچکترین تنه تو این جمعیت با حضرت. وقت جالب اینجاست، خدای عراقی میگفت دختر ما که تک و تنها و بی کس بود با امام زمان حج انجام داد. من خود ایشون میگفت من یه سال با رفقا رفته بودیم مکه، دلم به رفقا گرم بود که امسال یه حج سیری انجام میدیم. وقتی رفتیم تو مسجد الحرام، رفقا دستاشون رو با هم زنجیر کردن، کوچه درست کردن که من برم حجرالاسود رو ببوسم. تا نزدیک میشدم سیل جمعیت میومد ما رو میریخ به هم دیگه. 2 مرتبه این رفقا زنجیر میکردن، دستاشون رو کوچه درست میکردن من برم. 2-3 بار این میگفت تا آخر حتی نتونستم حجرالاسود رو ببوسم. دخترم چون دلش به کسی گرم نبود جز خدا، دست به لباس امام زمان احرامش انجام داد. من چون دلم به این و اون گرم بود حتی حجرالاسود رو نتونستم ببوسم. زن اگر زن باشه مرد به گرد پاشم نمیرسه. واقعش همین شکلی هستش. وجود مقدس حضرت زهرا سلام الله علیها زن بودن رو، همسر بودن رو، مادر بودن رو به عالم نشون داد که زن چیه، همسر چیه، مادر چیه. من خدمتتون عرض کردم ببینید زن شغل اول و شأن اولش اینه که خودش باشه، ادا در نیاره، ادای مردو در نیاره، خودش باشه. شأن دوم و شغل دوم زن اینه که همسر خوبی باشه،
شغل دوم زن اینی که همسر خوبی باشه، محور آرامش تو خونه باشه. شما تو قرآن رو خوندید، تو قرآن محور آرامش رو زن میدونه. خدا میفرماید هو الذی خلق لکم من انفسکم ازواجا. خدا برای شما مردها همسر قرار داد لتسکنوا الیها، تا آرامش با او پیدا کنید. لتسکنوا الیها، با زن یعنی اون میشه محور آرامش. نباید استرس و عصبانیت جوری او رو بریزه به هم دیگه که او باعث بشه دیگران دچار استرس بشه. گاهی موقع بعضی از شغل‌ها خانم‌ها دارن انقدر فشار کار بیرون بهشون میاد، تو خونه میرن عصبیه. تو خونه میرن به جای اینکه محور آرامش باشن، عصبیت رو و استرس رو تو خونه میبرن. این از اون نقش خودش داره دور میشه. دوم اینی که زن همسر خوبی باشه. سومی که علاوه بر که زن باشه، همسر و محور آرامش باشه، مادر خوبی باشه و محور تربیت تو خونه باشه.